با سلام، من افشین هستم با 15مین آپوزیت. آپوزیت یک برنامه هفتگی است و به صورت مستقل و با هدف اطلاع رسانی تهیه میشه. این هفته در ایران هفته بسیار ساکتی بود و ما هم یک مروری داریم بر اینکه این سکوت چرا به وجود اومده. برای ریشه‌یابی این سکوت به جریان مذاکره با غرب و اظهارات مقامات ایرانی راجع به اون در 2-3 ماه گذشته میپردازیم و نهایتاً اظهارات ادیبانه دکتر محمد جواد لاریجانی در ارتباط با مذاکرات که اینجا یه جورایی تفکر رهبری رو نمایندگی میکردن. برای اینکه دلیل یا دلایل این سکوت رو ریشه‌یابی کنیم، بعد یک مروری داشته باشیم بر وقایعی که در کشور در طول 2-3 ماه گذشته رخ داده. خیلی سریع. حاضرین؟ بریم. بعد از گلکاری‌های مداوم دولت قبلی، یعنی همون دولتی که نظر آقا بهش نزدیکتر بود، خصوصا در زمینه اقتصادی، وضع کشور به هم ریخت. تحریم هم اضافه شد به این به هم ریختگی. خلاصه کشتی نظام حسابی در معرض خطر قرار گرفت و این بود که طی یک حماسه سیاسی آقای روحانی انتخاب شدند با شعار اعتدال. کشور به عزم ملی برای دور شدن از افراط و افراطیگری در سیاستگذاری و مدیریت و تمرکز بر حاکمیت قانون و قانونگرایی نیاز دارد. پرهیز از افراط و افراطیگری یعنی اینکه شما داشتین تون میرفتین، خیلی هم تون میرفتین، حالا باید یواش برین. چرا ایشون اینو میگن؟ من با حمایت و پشتوانه مردمی پا به میدان مسئولیت نهاده‌ام که خواستار تغییر و بهبود معیشت و منزلت خویش هستند. مردمی که میخواهند بهتر زندگی کنند، مردمی که میخواهند از فقر، فساد و تبعیض به دور باشند. خب پس مردم از فقر و فساد و تبعیض خسته شده بودن. چرا این فقر و فساد و تبعیض به وجود اومده بود؟ همه میدونن وضع اقتصادی چیه، وضع تورم چیه، وضع گرانی چیه. بیکاری هم لازم نیست ما آمار بدیم، هر کس تو خونه خودش به راحتی میتونه بفهمه بیکاری چه خبر است. بله، اقتصاد خرابه، برای هیچ کس هم پوشیده نیست. حالا برای درست کردنش باید چیکار کرد؟ در شرایط فعلی من فکر می‌کنم برای اقتصادمون ما باید کارهای فوری فوتی انجام بدیم. فوری فوتی یعنی چی؟ فوری فوتی مثل کار اورژانسیه. در اون لحظه‌ای که بیمار رو باید کار اورژانسی انجام بدن، نمیرن کارهای دراز مدت برای بیماری. ممکنه مثلا کسی خونریزی داره، زندگیشو نجات میدن. اول باید نجاتش بدید. البته ایشون اینو حدود 1 سال پیش گفتن، ولی خوب گفتن. حالا این اقتصاد رو به مرگ رو چجوری میشه در حالت اورژانسی نجاتش داد؟ البته تحریم هم باعث شده تجارت خارجی با مشکل مواجه شده، سرمایه گذاری خارجی با مشکل مواجه شده، فروش و صادرات نفت با مشکلاتی مواجه شده. پس برداشتن تحریم ها میتونه این اقتصاد رو به مرگ رو از مرگ نجات بده. حالا چجوری باید این تحریم ها رو برداشت؟ ما نیازمند به یک تعامل سازنده با جهان هستیم. البته ایشون این مطلب رو بارها در سخنرانی‌های مختلف و حتی مصاحبه‌های تلویزیونی تکرار کردن. خب حالا مهمترین کشوری که باید بهش به تعامل سازنده رسید تا تحریم ها زودتر برداشته بشه کجاست؟ آمریکا. آمریکایی ها پشت آمریکا، دولت آمریکا، آمریکا در آمریکا دولت آمریکایی، البته آمریکا. چرا؟ تو 5+1 همه شما میدونید اون کسی که بیش از همه تأثیر داره آمریکایی‌ها هستن. پس باید با آمریکایی‌ها حرف بزنیم یا همون مذاکره بکنیم تا مشکلات اقتصادیمون به صورت اورژانسی حل بشه. خلاصه این مذاکرات که مثلا بر سر برنامه هسته‌ای ایران است شروع شد. اما این مذاکرات با مذاکراتی که در 4 سال یا حتی 10 سال گذشته بر سر همین برنامه هسته‌ای صورت می‌گرفت یه فرق اساسی داشت و اون هم در سرعتش بود. یعنی یه جورایی وقت برای مذاکره داره تموم میشه و اگر مذاکرات قراره به نتیجه برسه باید زودتر برسه. پس وقت برای چونه زنی و بازی باقی نمونده. اما در گیرودار همین مذاکرات تحت فشار که باید زودتر به نتیجه برسه، آقای بزرگ که عقب نشینی از خواستهای اتمی و دوست شدن با آمریکا برای حکم جام زهر یا جام یه چیز دیگه رو داره شروع کرد به سنگ انداختن. به تلاش و تحرک دیپلماسی هم اهمیت میدیم. البته برخی از
اونچه که در سفر نیویورک پیش آمد به نظر ما به جا نبود. به دولت آمریکا اعتمادی نداریم. بعد از این اظهار نظر آقای روحانی در 3 روز متوالی 3 تا سخنرانی انجام دادن که بارها و بارها در اون سخنرانی‌ها مشکلات مردم رو به صورت غیر مستقیم به آقا گوشزد کردن و قبلا هم گفته بودن که مشروعیت سیاسی همه از طریق آراء مردمه. یعنی کسی که رأی مستقیم مردم رو نداره خیلی هم مشروعیت سیاسی نداره. به هر حال آقای روحانی تقریبا در تمام سخنرانی‌های بعدیشون با یادآوری حق مردم و اینکه این کشور به مردم متعلقه و ایشون یعنی آقای روحانی برآمده از رأی مردم هستن، به نوعی سبب شدن که آقای بزرگ دیگه راجع به سیاست خارجی اظهار نظر نکنن. مردم به عنوان صاحبان اصلی این سرزمینند. یادمون باشد ولی نعمت ما مردم هستند. یادمون باشد ما قیم مردم نیستیم. اما آقای بزرگ که دیگه خودشون جرأت اظهار نظر در زمینه سیاست خارجی رو نداشتن، بازم کوتاه نیامدن و متوسل شدن به دوستاشون که اونها با استفاده از تریبون‌های عمومی بتونن به نوعی نظرات آقا رو منعکس کنن. پرونده امریکا دست آقاست، بوده و هست و خواهد بود. در این عرصه حرف آخر رو فقط مقام معظم رهبری خواهد زد. اما آقای روحانی تحمل این نوع از اظهار نظرها رو هم نداشتن و برای اینکه این گروه رو کلاً از صحنه دخالت در امور سیاست خارجی خارج کنن، تنها 1 روز بعد از این نطق آقای احمد خاتمی جوابشون رو دادن. دانشگاهیان، دانشجویان، ما نیاز به دیپلماسی علم داریم و در همین جا تو پرانتز به همه دستگاه‌های امنیتی و از جمله وزارت اطلاعات اعلام می‌کنم راه را برای این دیپلماسی باز کنید. بعد از این سخنرانی و سوت و هوره‌های همراه با اون، دو طرف سکوت اختیار کردن و ساکت موندن تا مذاکرات راه خودشو بره. اما از اون طرف مذاکرات که بعد از استانبول و بغداد و مسکو و آلماتی دوباره به ژنو برگشته بود، یک گیری برای برخی از سیاستمداران داخل داشت. با توجه به جدیت مذاکرات و بحث‌هایی که مطرح هست، ما نمی‌خواهیم در این مقطع وارد جزئیات بشیم. طرفین توافق کردن که جزئیات رو به اتاق مذاکره واگذار بکنن. یعنی فقط کسایی که پشت میز مذاکره نشستن راجع به جزئیات مذاکره میدونن. همه نمیدونن. بنابراین اینجا یه بحثی پیش میاد. چه بحثی؟ شاید یه مسئله‌ای که خیلی راجبش بحث شد، بحث محرمانه بودن بود. محرمانه، که البته به دلیل این محرمانه بودن در آخر این قسمت پرداخته خواهد شد. اما این آقا جواد لاریجانی معاون بین الملل و دبیر ستاد حقوق بشر قوه قضاییه هستند. یعنی ایشون هیچ سمتی در دولت و خصوصا دستگاه دیپلماسی کشور ندارن، اما رابطه بسیار نزدیکی با آقای بزرگ دارن. اینقدر که وقتی که آقای بزرگ اومدن گفتن نرمش قهرمانانه و همه دنیا مسخرهشون کردن، از ایشون خواستن که براشون، یعنی برای احاد ملت البته، سخنان خودشون یعنی آقای بزرگ رو تبیین کنن و در وبسایت خامنه‌ای.ir منتشر کردن. نکته اول مسئله قهرمانی هست. نرمشی که ایشون اشاره کردن، دیپلماسی ما باید یک مدار از بحث‌های پایین‌تر به بحث‌های بالاتر ارتقا پیدا. نرمش یعنی نرمش قهرمانانه. شما اسب رو میچسبید، حواشیش رو روش نرمش می‌شود. تعبیر به اصطلاح ضعیف یا ضعف از نرمش یک اشتباه بزرگ. قهرمانی که در تکنیک به تعبیرشون نرمش به خرج میده، زمین نمیخواد بخوره. اصل بر این است که پشتش به زمین نخوره. منتها در عملیاتش نرمش داره. خلاصه ایشون با این توضیحات همه رو قانع کردن که نرمش قهرمانانه زیادم مسخره نیست. البته اگر کسی هنوزم قانع نشده، میتونه به وبسایت آقای خامنه‌ای سر بزنه
و اونجا تمام 20 دقیقه توضیح ایشون رو راجع به نرمش قهرمانانه گوش بده. بگذاریم. این شد که آقای بزرگ برای اینکه مردم رو از نظراتشون راجع به مذاکرات آگاه کنن، آقای محمد جواد لاریجانی رو که 2 هفته پیش راجع به حقوق بشر متخصص بودن و در صدا و سیما صحبت می‌کردن، فرستادن به صدا و سیمای ملی که راجع به مذاکرات اتمی این بار نظر بدن. این راجع به جهت محرمانه که خیلی راجبش فضا ایجاد شد، من به نظرم صورت مسئله از کلمه محرمانه رو ما به کار نبریم، میزان پوشش خبری است، چقدر منعکس کنیم. بله این کلمه محرمانه رو انقدر به کار نبرین دیگه، به جاش بگین کم منعکس شده. نه فقط به مردم ها، مثلا به کمیسیون خارجی مجلس هم کم منعکس شده، کلا به هر جا هر چقدر لازمه منعکس میشه دیگه. اما استراتژی آقا چیه در این مذاکرات؟ حقوق ما مورد تجاوز وسیع آمریکا و دول غربی قرار گرفته. ما باید این تجاوز دفع کنیم. این استراتژی ماست. ای بابا باز به ما تجاوز شد؟ من نمیفهمم چرا بعد از این انقلاب شکوهمند اسلامی اینقدر به ما تجاوز میشه. تجاوز به خاک، تجاوز به آب، تجاوز به هوا، تجاوز سیاسی، تجاوز اقتصادی. خب بابا جان من پاک ما رو بی سیرت کردیم رفت دیگه. اصلا شما جایی برای این ایران بیچاره تا حالا گذاشتین که بهش تجاوز نشده باشه؟ یه حکومت با کفایت یه جوری عمل میکنه که هیچ وقت به کشورش در هیچ زمینه‌ای تجاوز نشه. خب این بار ما برای چی مورد تجاوز قرار گرفتیم؟ اونا به ما بی‌اعتمادن، میگن شما دروغ میگید، شما زیرزیرکی دارید، بمب اتم میسازید. قرائنی ما همینجوری پیدا کردیم که شما پنهانی جاهایی دارید کلاهک اتمی میسازید، موشکاش هم که دارید. از این بحث عجب بحثایی میکنن اینا. ما هم که زیرزیرکی هیچ کاری نمیکنیم، هیچ جای پنهانی هم نداریم، این موشکان برای دکورن همشون. خب حالا ما چی جواب اونا رو دادیم؟ ما نه تنها بهشون اعتماد نداریم، ما قویاً معتقدیم که اینا دشمنی دارن میکنن. یعنی بحث ما از بی‌اعتمادی فراتره. پس بحث ما از اعتماد سازی بی‌اعتمادی فراتره. ما به اونا بی‌اعتمادیم. عجب منطقی. واقعا چه جواب قانع کننده‌ای بهشون دادیم. اونا به شما گفتن ما به شما اعتماد نداریم، شما به اونا گفتیم ما به شما اعتماد نداریم. خب حالا اونا به شما مشکوکن دیگه. بالاخره باید یه جوری این شکشون رو برطرف کنین. باید بگن که اونجا چرا مشکوکن، نه اینکه بگن دست بذارن بگن ما توالت فلان مسجد میخوام بازرسی کنیم. خب این که به تو چه ربط داره؟ باید نشون بدی که چرا مشکوکی. توالتو که نمیشه بازرسی کرد، اونم توالت مسجد و سرزده. من نمیفهمم اونا چرا به توالت مسجد مشکوک شده بودن. خب حالا به اون جایی که مشکوک شده بودن و دلیلشو گفتن چی؟ آب سنگین عراق. میگن چرا اینو میخوای؟ خب به شما چرا ما میخوایم؟ آهان راست میگید دیگه، به اونا چه مربوطه؟ واقعا این منطق در نظام مقدس موج میزنه. یه مثال دیگه هم بگین که این بحثو دیگه همینجا تمومش کنیم. یا مثلا میگن تأسیسات فوردو چرا هست؟ خب تأسیسات فوردو خیلی معقوله. روزانه داره این بچه لوس غیر قانونی منطقه که رژیم صهیونی هست تهدید میکنه همه رو، از جمله معلومه که حرف مفت میزنه. چون اسرائیل تهدید میکنه شما باید برین زیر زمین فعالیت هسته‌ای انجام بدین، به هیچ کس هم نشون ندین. شما مثلا اسرائیل تهدید نمیکنین. خجالت باید بکشن که یه دولتی به جای اینکه حرف حساب بزنه هی دندونو پنجول نشون میده. خب این آقا جان شما این که داری میگین تأسیسات زیرزمینی رو به شما نشون نمیدیم، ما هم به شما اعتماد نداریم، به شما چه مربوطه؟ اینجا بعد از زیر زمین محو شه، مرگ بر این مرگ بر اون، بعد اونا باید خجالت بکشن. بعدش هم با همین رفتارتون باعث شدین که اونا به قول خودتون به ما تجاوز اقتصادی بکنن، یعنی تحریممون بکنن و پدر اقتصادمون رو در بیارن با این کارشون. آقا بس کنین دیگه. تا کی میخواین با سرنوشتی ملت اینجوری بازی کنین؟ تا کی میخواین این نوع زندگی رو به خاطر بلند پروازیاتون به مردم تحمیل کنین؟ در اینجا دیگه از پخش بقیه صحبت‌هایشون صرف نظر میکنم و فقط یک منتخبی از ادبیات سیاسی همین آقای محمد جواد لاریجانی که یکی از برجسته ترین و تحصیل کرده ترین متفکرین نظام مقدس هستن رو براتون پخش میکنم. قبل از اینکه این کلیپ رو تماشا کنین لازم میدونم به این نکته اشاره کنم که همین آقای محمد جواد لاریجانی یکی از نزدیکترین افراد به آقای بزرگ هستن، تا جایی که آقای بزرگ در تنظیم متن بعضی از سخنرانی‌هاشون از ایشون مشاوره میگیره. باید یه جوری پیچش بدیم تا فیت کنه راجب
نقل و نبات و شکلات اینا نه، سیر تا پیاز مذاکره. اگر ما تمام تخم مرغامون رو در آنتاچبل، این یه میز پوسیده است، نباید آویزون باشه. شو میده فیل هوا کرد دارن زیرا به امپیتی رو میزنن. خیلی حرف بی ربط است. این دولت قلدر و خصومت کور بی احتمال دیگه مرض اوناست. این چه زهرماری این امپیتی. غلط میکنین میفروشید ایران. یک جاش هست که جای خیلی بوداریه. خب با یک نتیجه گیری کلی از تمام این بحث مذاکرات این بخش برنامه رو به پایان میرسونیم. اول اینکه تکنولوژی هسته‌ای تکنولوژی جدیدی نیست. 70 سال پیش برای اولین بار این تکنولوژی به دنیا آمده و بعد از اون کشورهای زیادی به این تکنولوژی دست پیدا کردن. اما این تکنولوژی بسیار گران قیمته. به گفته دیگه داشتن یا نداشتن این تکنولوژی نشان از پیشرفته بودن یا نبودن یک کشور نیست. اشاره به کشورهایی مثل پاکستان و کره شمالی برای اثبات این نظریه کافی. در این 70 سال که از عمر این تکنولوژی میگذره، علم پیشرفت‌های زیادی داشته که کشور ما از اون بی بهره مونده. شاید اگر ما بودجه فعالیت‌های هسته‌ای رو صرف صنعتی کردن کشاورزی و بهبود وضع کشاورزانمون می‌کردیم، الان محتاج گندم وارداتی نبودیم و همچنین خوراک دام جزء نیازهای اولیه کشورمون نبود. کشوری که وضع بسیاری از مدارسش این چنینه و مدرسه به اندازه کافی نداره، بیمارستان به اندازه کافی نداره، مردمش در بسیاری از مناطق روستایی از نداشتن امکانات اولیه رنج میبرند، چرا باید این همه پول رو صرف تکنولوژی هسته‌ای کنیم؟ از طرف دیگه دلیل محرمانه بودن مذاکرات کوتاه اومدن ایران از بلندپروازی‌های هسته‌ایشه. بلندپروازی‌هایی که در 10 سال گذشته این همه هزینه به کشور تحمیل کرده و با تاکتیک محرمانه جلوه دادن مذاکرات سعی در لاپوشونی کردن از جزئیات مذاکرات که همون کوتاه اومدن ایران هست داره. ولی واقعا مسئولین یا به طور مشخص مسئولی که مسبب این همه هزینه به کشور بوده نباید جواب پس بده؟ صرفا برای اینکه از خودش یک چهره روحانی و خداگونه خلق کرده؟ آیا واقعا در قرن 21 ما یک انسان رو باید بالاتر از انسان ببینیم و برای اون حقوق خدایی قائل باشیم؟ اما قبل از خداحافظی به 2 خبر کوتاه اشاره میکنم. اول خبر مرخصی موقت مجید توکلی بعد از 4 سال حبسه. نکته که در مورد این خبر وجود داره اینه که مجید توکلی و بسیاری از فعالین مدنی ما که به اسم زندانی سیاسی در زندان نگهداری میشن با اتهامات واهی تهدید علیه امنیت ملی و تبلیغ علیه نظام به طور غیرقانونی در زندان نگه داشته شدن و به جای اینکه به مرخصی چند روزه بیان باید به طور کلی آزاد بشن. و خبر دیگه هم این که روز چهارشنبه دختران آقای میرحسین موسوی به مناسبت عید قدیر به دیدار پدر و مادر در حبسشون رفتن و در جریان این ملاقات مورد بازجویی بدنی قرار گرفتن که اینطور که خودشون نوشتن به صورت بیشرمانه این بازجویی انجام شده و منجر به درگیری فیزیکی شده بین اونها و در نهایت منجر به ضرب و شتم دختران آقای موسوی توسط نیروهای امنیتی شده. ضمن محکوم کردن این عمل لازم میدونم به این نکته اشاره کنم که این اتفاق اصلا اتفاق تازه‌ای در نظام مقدس نبوده در تمام 34 سال گذشته، بدین معنی که همواره ملاقات کنندگان زندانیان سیاسی به خصوص مورد این جور هتک حرمت‌ها قرار گرفتن، خصوصا در دهه 60. به هر حال من امیدوارم که دیگه شاهد چنین اتفاقاتی نباشیم و با کسانی که مسئول بروز چنین اتفاقاتی هستند به طور قانونی و جدی برخورد بشه. برنامه این هفته هم در همین جا به پایان میرسه. امیدوارم که این برنامه را مفید یافته باشید. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن جداً کوشا باشید. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار. شب خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.